کسی را که روز جزا را تکذیب می کند دیدی؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. این همان کسی است که یتیم را با اهانت میراند و به طعام دادن به محتاج تشویق نمی کند. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. پس وای بر آن نمازگزارانی که از نمازشان غافلند، آنانی که ریا می کنند و سامان مورد نیازمندان را از ایشان دریغ می دارند.